Yo guys سلامتی به چنل خودتون جاریکی خوش آمدید. امروز قراره بازی نیت فور اسپید رو بازی کنیم با فرمون گلمون. بریم که بازیش کنیم. اول من رو انجام بدم که بعد شروع کنیم. 1 hour later. خب از همین الان شب نمیشه. باید بذاره. خب الان ما دیگه بازی هم رکوردیم. بریم به بازی. بریم بزن بریم. خب ما ماشین فورد رو داریم اینطوری که میبینید و حالا اگر خواستیم من یه ماشین دیگر دارم. امروز بریم چون دیریفت بزنیم بهتر با فورد شروع کنیم، چون من لامبورگینی قدیمی رو میدونم دارم و گذاشتم رو حالت دندی و با پدل شیفتراش دنداش رو عوض میکنم. اول از همه یه دریفت همینجا میتونیم یه حرکت خفن بزنیم. بد نبود ولی با حالم نبود. بایستی الان باید بزنیم دنده 3. من یه فکری دارم از اینجا میشه زن. این یه دریفت تا الان یک دریفت زدیم. اینجا میشه حرکت خفت. ولی من ندیدم اینو. تصویر برای من قطع شد. نمیدونم چی شد. یه مشکل ما دیگه ندیدم چی شد. بعدم چک میکنم اینجا. حالا شما به من بگین الان این دریفت چه بود. شما به من بگین که دیگه یکم بریم لایکشی. براتون دارم لایکشی هم بدم. وایسی من همچنان شه. این قسمت اگر این مدل نیت فور اسپید رو دارین دقیقا این قسمت این روی پول که مثلا آبیه بزنین مثلا میتونین پول دیگه قشنگ میتونین لایکشی و هر که میخواین انجام بدین و حال میده. من همیشه من رو پول سرعت میگیرم 300 تا 400 تا با لامبورگینی و همه چی هم عالی. بریم ببینیم. و اگر بد بود بهم بگین تو کامنت ها که یه کارش کنم، چون فعلا من خودم اون کسایی که دنبال کننده من میدونن که من کلا 3 روزه شروع کردم و میخواستم زیاد خودمو نشون بدم که اولین ویدیویی که خودمو نشون دادم این بود. من راستش بخواین 12 سالمه و تو رشت هستم. ولی خب بریم برای بازی دادن. و چون من پلیستیشن دارم سفر رو رکورد میکنم با پلیستیشنم و بعد اون رکورد رو با گوشیم دوباره فیلم میگیرم و بهتون نشون میدم و میذارم رو ویدیو. حالا یه جور سختی ها رو میکشیم. مثلا یکی دیگه یه یوتیوبری بود، یوتیوبر مثل خودم بود، تازه بود ولی ویدیوهای باحالی نمیذاشت. از نظر من از عقده‌اش اومده بود
بهم گفت نه ویدیوهای من گفتم باحال بود، یه ویدیوی شورت دارم که اگه ببینید روش هست که مثلا تو کامنت نوشته نه باحال نبود. من رفتم بهش گفتم چرا خوب آخه برای چی؟ من که زحمت مشکل داری بینا داریم زحمت میکشیم. من رفتم تو نوشتم براش بذارین اینو بردارم بریم برای اول لایکشی، بریم یه لایکشی قشنگ بکنیم، بگین دنده چند برم بالا 5 بزنیم، بریم رو 5 تازه رفتیم رو 4 بگین لایکشی در چند یه شورت ویدیو بزنیم. آخرش تصادف کردم ولی میخواستم بکنم که مثلا تموم کنم شورت ویدیو دیگه، مثلا حالا یکم بد شد ولی از نظر خودم چون تازه کارم خوب دارم شروع میکنم. و نظرتون رو تو کامنتاتون بنویسید. علی نمیبینم. من هم باید حواسم به شما باشه. اوف پلیس بذارید از قصد بزنم یه دور به پلیس دوزو پلیس بازی کنید با دیگه نظرتون یه پلیس ببینم فعلا که ندیدم یه دور دیدیم زدیم پشت بریم ببینیم چی میتونیم پیدا کنیم. فعلا که پلیس جلوه یه پلیس هم ببینم فقط باید یه برخورد کوچولو بهش کنم. خب برای صورت هم که بیا دنبالم کوچولو بیا ببینم. اوه یا علی نمی سوره نتونه هیچ پلیس بدیم مادتش و اسمشو نمیدونم یادم رفت بعد میذارم توی کامنت ها اسمشو. خب که مثل اینکه گممون کردن بریم یکم پول در بیاریم یه $100 دیگه بریم. $200 گرفتیم تا الان $200 گرفتیم. میخوام قبل اینکه ویدیو رو قصد کنم 1000 تا بگیریم بزن بریم بمون. یکم سخت میشه ولی باید پلیس پیدا کنیم. پلیس زیادتر بهتر ولی باید همونم گمم بتونیم بکنیم. وایسین هنوز که هیچ پیدا نشد میخوام تو سرعت بگیرم بریم رو دنده 4 اینم از 5 رفتیم رو 5. آقا من میگم 500 تا رسید 500 تا رسیدیم ویدیو تمومه. اصلا اسم ویدیو همونه قرار لایکشی کنیم دیریف بزنیم و 500 تا هم جمع کنیم. بذار ببینم اینجا الان یه پلیس پیدا کردم بزن بشه ای گندت بزن برو دنبالش چرا گفتم برو دنبالش اصلا میگم برو دنبالش بیا ببینم دنبالم من یکم انجام دادم. خب بیا دنبالم پلیس جان بیا وای بیا دنبالم بیا آها اینو اگه برخورد کرد خواستم لایی قشنگ برم از لاسی کرمی خدای خوب میرونه خدا وکیلی بد نمیرونه. هر کی گفت این آسون و فلان نه هیچ بکن یعنی تو اینو سانسورش
تا الان 300 تا در مورد من گند بزنم تو این تلویزیون. هی نگاه میکنه این بپره باید شما نمیپره. به خودم این تلویزیون رو یکم مشکلات هست به شما بکنم. نه تو زبطی خدا شکر نمیپره. تا الان 300 تا گرفتیم. میخوام ویدیو رو زیر 20 دقیقه کنم وای، چون من با شما حرف میزنم یکم چیزه. بریم بنزین بزنیم. 1 hour later. آجی یه راه حل بلدم زودتر بوده. نه ریدم وایسیم ریدم. خب باید یکم بریم عقبتر شتاب رو بگیریم ببریم بالا. بیارن عقب دادا میخوام با چند به زور میای. 1 2 3 بزن بریم. ریدم و اینو بگیریم میزنیم بالا 550 تا بگیریم. نه باید بزن 500 تا نمیشه 650 تا. 250 تا بذاریم رو 400 تا باشه 500 650 میگم. وایس برو آی اینقدر فقط اینقدر. بحث رونالدوی شد کریستیانو رونالدو. من نه فوتبالیم نه بسکتبالیم، فقط رونالدو. یس زدم خط خودم. بریم براتون یه دریفت بکشم بعد دیگه کار رو تموم کنم. بریم تو سرعت که یه دریفت قشنگ این ناله بکشیم. اینم برای شما از ویدیو Need for Speed با شب